حالا بله آبانبار سمت راست این حسینیه بود اونجا بود. یادم از یه زمانی بانک ملی اونجاست. نه این وسط خیابونه؟ نه اونجا هم وسطاً تو خیابون افتاد. درست. آبانباره تو خیابون افتاد. به خاطر اینکه اینجا رو می‌خواستن خیابون کشی بکنن. این بازارچه که از کدم اینجا برنج کوبی بود. یکی از این مغازه یه لبش ابزار فروشی بود و قصابی بود و خیلی چیزای دیگه که اون زمان هنوز خیابون لطفعلی خان رو نکشیده بودن، درسته؟ میگفتن چی؟ خیابون لطفعلی خان رو خب اون زمان نبود، نه اسمش نبود، بعد اومدن شد خیابون لطفعلی خان رو زمان. حالا همین این قسمت آبانباره، این قسمتی که آبانبار. پس یه چیز ما بین حسینی الان و بانک ملی و اون بانک ملی یا کوچه قبل اینجا بود. یا آبانباره که گفتیم یه زمانی وقتی که خواستن این خیابون کشی بشه، اولا این خیابون همطور که خدمتتون گفتم یک کمی منحرف شد به خاطری که حسینیه قوام و خونه قوام و مثل دارنجستان قوام ممکن بود بیفته توی مسیر خیابون. لذا اومدن خیابون رو یه مقداری منحرف کردن و آبانبار هم افتاد توی این خیابونه و سر آبانبار باز کردن. ولی وقتی که با نگاه کردیم یا آبانباری که تخلیه کردن، انواع و اقسام جونورا، موش، گربه، سگ، حتی آشغالای زیادی توی آبانبار بود که ما میخوردیم. آخر کاری هم یکی از دانش آموزای همین مدرسه فرهنگ چون روی آبانبار پوشیده بود از یه بوریایی، یعنی وقتی بوم برداشتن سرشو بوریا بود. یکی از بچه ها یه خودکاری تازه اومده بود، همون خودکارای بیک خیلی جدید بود. یه خودکار بیک توسط یک بچه دیگه از همکلاس ما بود انداخت روی بوریای آبانبار. بعد یه نفری اومد گفت که از همکلاسی ها میرم برات میارم به شرطی دو ریال بنویس. این وقتی رفت پاش گذاشت بوریا افتاد توی آبانبار و تا نجات غریق بیاد این متاسفانه خفه. ما وقتی مدرسه تعطیل میشد اینجا برنج کوبی بود، یه چیزی رو میگفتن دنگ، اینا باید بیستان روی این به اصطلاح برنج رو چلپیک بود برای که پوستش جدا کنن میبدن میافتن روی این رو چلپیکا و برنج به صورت برنج سفید در میومد. این هم از این جهت من یادمه. با حالا اینو از این طرف اگر خدمتتون میشه. دکتر جان خودتون متولد چندید؟ سال چند؟ 20. من سال 14 آذر 1120 چند روز دیگه تولد من میشه 80 سالگیه و بسیاره. خب خدمتی که عرض کنم درباره مشاغل و مغازه هم صحبت کنیم. هر جایی که دوست داشتید من اجازه خیلی زیاد دیگه یاد حالا از میام بهتون عرض میکنم تشریف بیارید. خدمتتون که عرض کنم اینجا خونه بود، مغازه آنچنان نبود، فقط یه بازارچه همون حدود بود. اسم بازارچه یادتون هست؟ اسمش هم یادم میاد. بازارچه بود هم که از کلاس تو نوشته ابزار فروشی بود، عرض کنم که قصابی بود، برنج کوبی بود. اینجا پایین تا که میری میگن برد شیخ، علتش هم نامگذاریش به عنوان شیخ روزبهان، شیخ روزبهان بقایی که ایشون هم شاید قرن ششم هجری یکی از علمای فارس بودن که توی مسجد عتیق به اصطلاح تدریس میکردن، وعظ میکردن، شاعر و واعظ خیلی بزرگ شیراز بودن. حالا
این ساختمونی که می‌بینی حالت مثلثی شکل داره که انتهای این ساختمون یک جایی بود به عنوان عصاری کار میکردن. عصاری هم عبارت از یک آسیابی، یک چرخ سنگی به اضافه یک اسبی یا شتر یا اسب معمولا چشمشو می‌بستن. این آسیاب به وسیله یک چوبی با یک میله چوبی بست بود که اون میله چوبی سنگ گردی داشت مثل چرخ و روی این موادی که توی ظرف سنگی بود اینا یا کنجد بود یا مثلا فلفل بود یا این چیزایی که می‌خواستن روغنشو بگیرن، اینا میمدن و این اسبه دور میخورد روی سنگه مرتب روی این چرخه دور میخورد و ما بچه بودیم میمدیم نگاه میکردیم، شاید ساعت ها رو میبسدیم و نمیدونستیم که این روغنگیری میکنه این چیزی دیگه. فقط یادمون هست که بیدیم یه اسب مرتب حرکت میکنم، گفتم خود چرا یه اسب اینجور حرکت میکنم، بچه بودیم. ولی بعدها متوجه شد که این مثلا از کنجی یا مثلا مثلا خسته های روغنی مثل آفتابگردون شده که البته موقع نبود، اینو می‌بردن روغن استفاده میکردم و توفاله کنجی که خیلی خوش‌طعم و خیلی مقوی بود. بچه‌ها گفتن اسمش بدون خره با خورما می‌خوردن و خیلی قوی و خیلی انرژیزا بود که این همین دم اول خیابون شیخ وجود داشت. پایین تاشم که اینجا همش ساختمون بود، خونه بود دیگه، میشم که عرض کنم مغازه بود. این تاشو بیارید. اینم اینجا کوچه بود، خیابون نبود، بعدا شد خیابون روزباهان. حتی اون مقبره روزباهان هم آشکار نبود، بعد که خیابون کشیدن این مقبره آشکار شد. کنه همینجور این بود که الان فرمش تغییر کرده. درست، فرمش اینجا بود عصاری بهش کنه عصاری. اون کوچه بود میخواد به این خیابونه به کوچه این بعد دیگه میشم که از کنم که شیخ روزبان هم که میدونید گرفتی نیاز نیست نه بریم جلوی نارنجستان و حالا عرض میکنم درباره سال ساخت خود خیابون لطفعلی خان هم تقریبیش. بعد شد خیابون لطفعلی خان زند اینا همه کوچه بود، خونه بود، ولی خب ما بچه که بودیم نمیرفتیم برای بالاها چون گم میشدیم یا مادران نگران میشدن از اینجا. این بود که خیابونان دولت اون زمان یه خرید و خیابون رو کشید تا